به نام خدا. سلام به کانال نورا، خوش اومدید. امیدوارم حالتون خوب باشه. اومدیم با هم گیلاس ببافیم. برای شروع کارمون احتیاج داریم به قلاب استیلی شماره 3، سیم گلسازی، نخ قرمز، نخ سبز، نخ قهوه‌ای و الیاف. بریم با هم گیلاسمون رو ببافیم. خب ما برای شروع کارمون 2 تا زنجیره میزنیم. و داخل اولین زنجیره 6 تا پای کوتاه میبافیم. برای شروع رجه دوم رو هر پایی که داشتیم 2 تا پایه میبافیم. تو رجه دوم پایه ها میشه 12 پایه. برای شروع رجه سوم 1 پایه تک میبافیم، 2 پایه یکجا. رجهای 4 و 5 رو ساده بافی میکنیم. رو هر پایه که داریم 1 پایه میبافیم. برای شروع رجه 6 1 پایه تک میبافیم، 1 پایه کاهش. رجه 7
ساده بافی میکنیم. رو هر پایی که داریم یه دونه پایه میبافیم. بافت رو از الیاف پر میکنیم. تا آخر دوتا یکی میکنیم. خب ما یه نمونه دیگه از این بافت رو میبافیم. برای بافت کارمون یه گره اولیه میزنیم و 11 زنجیره میزنیم. روی اولین زنجیره هیچی نمیبافیم. روی دومین زنجیره پای کوتاه، روی سومین زنجیره پای کوتاه، 2 تا پای کوتاه
روی سومین زنجیره یه دونه پای متوسط و چهارمین زنجیره رو پای بلند میبافیم. و زنجیره بعدی پای دوبل میبافیم. یه دونه دیگه پای دوبل میبافیم. روی زنجیره بعدی یه دونه پای بلند میبافیم و روی زنجیره بعدی یه دونه پای متوسط میبافیم، یه دونه پای کوتاه و روی زنجیره آخری 2 تا پای کوتاه یک جا میزنیم تا کار برگرده و این بافت رو مجدد تکرار میکنیم مثل بافت روبرو. با آخر که رسیدیم یه دونه زنجیره میزنیم، 2 تا پای کوتاه و روی تمام بافتمون بست میزنیم.
از این بافت رو میبافیم و با نخ قهوه‌ای شاخه‌های گیلاسمون رو میبافیم. با سیم و نخ قهوه‌ای شاخه‌های گیلاس رو وصل می‌کنیم. ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید، نظراتتون رو کامنت کنید و کانال نورا رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.